رول سیب زمینی شکمپر یه خوشمزه متفاوت که حتما باید درستش کنی. با اکوکوک همراه باش. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 3 عدد سیب زمینی رو رنده درشت بزنید. 1 پیمانه پنیر پیتزا، 3 قاشق جعفری خرد شده، 2 عدد تخم مرغ، نمک و فلفل سیاه، داخل سینی فر که کاغذ نسوز انداختید بریزید. وسطش رو صاف کنید و به مدت 20 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه بذارید. داخل تاپه روغن بریزید و 300 گرم گوشت چرخ کرده رو تفت بدید. 1 دونه پیاز نگینی شده، نصف یه فلفل دلمه سبز و قرمز خرد شده، 1 قاشق غذاخوری رب، 2 عدد گوجه خرد شده، نمک، فلفل سیاه و قرمز، پودر سیر، پودر آویشن و کمی جعفری خرد شده اضافه و تفت بدید. سینی رو از فر خارج کرده و کاغذ رو از مواد جدا کنید. مواد رو روش پخش کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. و بعدم پنیر پیتزا بریزید. به این صورت رول کنید. و مقداری هم پنیر روش بریزید. و 20 دقیقه داخل فر 180 درجه بذارید. میتونید با جعفری خرد شده تزیینش کنید. پیشنهاد میکنم این غذای متفاوت و لذیذ رو اصلاً از دست ندید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.